و تسلیت به پیشگاه مقدس حضرت بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفداء و عجل الله تعالی فرجه الشریف و رزقنا الله رؤیته و زیارته و الشهادة بین یدی. صلوات دیگری محبت کنید. عرض کردیم که ما با روایت با کربلا و سید الشهدا مواجهیم. منظورمون از روایت یعنی یک سیری، یک قصه‌ای، یک نگاهی، یک منظری به موضوع که نه خودمون شاهد بودیم نه شاهد مستقیمی از حادثه رو میشناسیم. روایت ها هم با هم در جنگ و نبردن، متفاوتن. در میان شیعیان روایات متعدده، از قیام، تشکیل حکومت، تا فرار، تا کشته شدن برای شفاعت. از هر منظر سیاسی اجتماعی وارد بشن یه نگاهی دارن به کربلا، یعنی در واقع به خاطر عظمت سید الشهدا، نفوذ حضرت در قلب ها، هر جریانی دنبال اینی که سید الشهدا رو برای فکر خودش مصرف کنه. حالا چه کسی راست میگه چه کسی راست نمیگه باید بحث کرد. ما با کدام حسین ابن علی صلوات الله علیه ما و با کدام عاشورا طرفیم؟ این دیشب اندکی توضیح دادم به عنوان ورودیه‌ای که نقطه شروع بحث نیست. نکته دوم این که اگر امام حسین علیه السلام قیام کرد چه طاغوتی را اسلامی کنه؟ کدام موضوع اسلامی نبود؟ کدام فریضه روی زمین بود؟ یا اگر حتی گفته بشه قیام نکرد، مثلا خلاف نظر ما بگه، مثلا بگه فرض بفرمایید که هر چیزی، خب معلومه که حضرت ابتدایاً بیعت نکرد. حداقل دیگه چرا بیعت نکرد؟ مشکل اونها در چه بود؟ مثل عبدالله ابن حنظله غسیل الملائکه، چون که یزید نماز اول وقت رو به تأخیر مینداخت قیام کرد یا بیعت نکرد یا چی؟ این دو تلقی که مقدمه بحث بسیار مهمن. برای اینکه بتونیم بعدن این رو تحلیل کنیم ما از یه نقطه‌ای شروع کردیم. به شوخی گفتیم میخوایم اذان از دینگ دینگش شروع کنیم. آیه ای رو، یعنی مجموع آیاتی رو از جاهای مختلف قرآن کنار هم عرض کردیم که فقط در 1 دقیقه آنچه گذشت میگم که ابلیس مشکلش نفهمیدن امر نبود. مشکلش این نبود خیال کرده باشه من مستثنا هستم لازم نیست سجده کنم. مشکلش این نبود که فکر کرده بود وقت داره که بعداً سجده کنه. مشکلش این بود که گفتش انا خیر من بهترم. یه مغالطه اینجا بود که من بهترم. حالا تو بهتر هستی یا نیستی چه ربطی داره؟ دوم این که خلقتنی من نار و خلقته من طین، من از آتیشم اون از خاک، اینم حالا چه ربطی داره واقعا؟ یعنی فهمیدم چی میگی ولی غلط میگی. اینو خواست به خدا بگه دیگه. لذا داریم که فسجدوا اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا واستکبر و کان من الکافرین. که عرض کردیم نسبت کفر بخوایم به کسی بدیم خیلی آداب داره. ما نسبت کفر به کسی نمیخوایم بدیم تو این بحث، اما حقیقت کفر یعنی این که ما حقیقتی را بشناسیم زیر بار نریم. بالاترین حقیقت توحید و نبوت و ولایت تا حقوق پایینتر، حق همسایه در حد یه جای پارک، حق همسر. بفهمیم که حق زیر بار نریم، به همون میزان وارد وادی کفر شدیم که هیچ بخشش و توبه نداره. چرا؟ دیشب توضیح دادیم برای اینکه جای توجیه نداره. مثلا قیامت بگن چرا این کارو کردی، نمیتونی توجیه بیاری دیگه. میگه دانسته خلاف کردی، دانسته انکار کردی.
بعد از این مثال قرآنی که یه قدری توضیح دادیم، اومدیم عرض کردیم که کسانی بودن اصلا زمان پیغمبر اکرم همین نگاهی که خدا نمیاد در قرآن کریم یه آیه تمثیلی بگه هیچ ربطی به ما نداشته باشه. اگر یک شخصی پیدا بشه یکی از احکام واضح دین رو انکار کنه، همون مسیر ابلیسه. مثل کسی که بگه من حجاب رو قبول ندارم، من ربا رو قبول ندارم، من خمس رو قبول ندارم، این همون مسیره. حالا وارد نقد بعضی افراد نمیخوام بشم. اگر یه نفری پیدا بشه بگه مثلا آقا باعث دین گریزی میشه این حرفا، از جهنم صحبت نکنید، این همون مسیره. این همه آیه جهنم داریم در قرآن. بالاخره خودش تشخیص داده که از جهنم هم حرف بزنه. جهنم پر میشه، برای بعضی خلود جاودانگی در جهنم هست، داغ و درفش توش هست، اینا رو در قرآن داریم دیگه. اگه من بگم آقا من صلاح نمیدونم اینا خونده بشه، همون وادیه. یه وقتیه شما در مسئله شک داری، در تطبیقش، در مصداقش، در موردش. پیشم هم عرض کردیم موضوع این نیست. اون جاییه که میدونی قرآن بیانی داره. بگم من مصلحت نمیدونم جهنم رو محل عذاب بدونم، میگم بیمارستان. نه، تکلیفتو معلوم کنی که به کدوم شیوه عمل میکنی. او میگه سجده کن، میگه من بهترم. زمان پیغمبر اکرم عرض کردیم که بودن کسانی که نه در امور مادی، حتی در امور معنوی هم خودشون کارشناستر از پیغمبر میدونستن. پیغمبر فرمود فلانی که خودشو افضل من فی الارض میدونه و بعضی خلاف ها رو کرده، فلانی برو بکشش. رفتید نماز میخونه، دید عجب نماز مفصلی، برگشت گفت این نماز میخونه. ان للصلاة حقا، نماز میخونه. وقتی پیغمبر میفرماید مهدور و دمه، اون میگه نه اشتباه میکنه، پرش کردن، بعد برداشت کرده، خشمگینه، حالش خوبه، خوشحاله، یعنی عوارض بیرونی روی تصمیم خدا یا پیغمبر اثر میگذارد. اینو میگه. این همون وادی ابلیسه. توجه فرمودین؟ بعدی رو میفرسته، میبینی رفته تو سجده داره ذکر میگه، گریه میکنه. و پیغمبر فرمود اینو باید بکشی. میره میبینی تو مسجد داره ذکر میگه. دیگه حالا ما نمیخوایم خیلی موضوع رو بازش کنیم که همین ها بعدن به خانه از زهرا حمله کردن. اما صریح اینه که میگه نه، سجده طولانی داره این. یعنی نه تنها در امور دنیا که در امور معنوی هم خودشو کارشناس میدونه. اگر میگفت یا رسول الله من فکر کردم میگی اگر نماز نمیخونه بکشم، این مشکلی نبود. پیغمبر فرمود نه خیر، هر حالت بکش. گفت چشم، میرم این کارو میکنم. گفت فهمیدم چی گفتی، پیام رسید، مدونم نمیخوام انجام بدم چون غلط میگی. خب ممکنه تو ذهن شما این باشه که آقا یه مسیریه که مثلا قدیمی ها اینجوری بودن. حالا من میخورده بحث رو میارم تا معاصر سری. قبلش یه یادگاری به شما عرض کنم از اقبال مرحوم سید. این ته نوشتم که دیگه کتابو نخوام بیارم. امام رضا صلوات الله علیه فرمود مثل المؤمنین فی قلوبهم ولاء امیر المؤمنین فی یوم غدیر خم. مؤمنینی که ولایت امیر المؤمنین رو پذیرفتن با جان و دل، که مثل الملائکه فی سجودهم لآدم، مانند اوناست که از قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا. و مثل من ابا ولایت امیر المؤمنین، مثال اون کسانی که ولایت امیر المؤمنین را نپذیرفتن، فی یوم الغدیر مثل و ابلیس. فرمودیم امروز رو نمیگه ها، امروز خیلی اختلافات هست، سند، صدور، خیلی چیزا رو خبر ندارن. اونایی که وایسادن روز قدیر رو میدیدن حق روشن شد دیگه، نپذیرفتن، نخواستن که بپذیر. این روز 7-8 سال پیش در همین مجلس من خیلی 1-2 جلسه بهش پرداختم، الان فقط یه گوشه‌شو میگم.
یه گوشه‌شو عرض میکنم شما ببینید. از کتاب صحیح مسلم یه روایت براتون میخونم با یه جمله از شارح صحیح مسلم، بعد یه مثال معاصر در ادامهش میزنم که شما ببینید اگر کسی دنبال این باشه بفهمه چه کار باید کرد برای این که درمان بشه اختلافات مسلمین، باید بدونه مسلمین بر سر چه اختلاف دارن؟ بر سر پیامبر. اصلا مسلمین در واقع به ذات درباره امیرالمومنین اختلافی ندارن آقا. اختلاف بر سر امیرالمومنین ناشی از اختلافشون بر سر پیغمبره، نه بر سر امیرالمومنین. چون امیرالمومنین را ممثل، نماینده تام الاختیار، مشابه، مثل پیغمبر میدونن، سرش اختلافه. و یعنی اختلاف سر چیه؟ پیغمبره. حالا این روایت رو ببینید. مسلم یه روایتی آورده، یه صلوات بفرستیم. در کتاب البر و الصله و الادب آقای مسلم ابن حجاج که خب نویسنده مشهوریه، 261 از دنیا رفته، 56مین کتاب به بخش های کتاب صحیح مسلم میگن کتاب. 56مین کتاب کتاب البر باب هایی داره. باب 24ش اینه: باب من لعنه النبی. بحث چی بود؟ این که خدا یا رسول گاهی ممکن اشتباه کنن. اون میگه آقا غلط میگی بکش، نماز میخونه. بابو ببینید: باب من لعنه النبی صلی الله علیه و آله و سلم. باب این که پیغمبر کسی را لعن کند، او سبه، یا دشنام بدهد، او دعا علیه. دعا علیه یعنی نفرین، دعا له یعنی دعا، یا نفرین کن، فوش بده، نفرین کنه یا لعن کنه. و لیس هو اهلا لذالک. ولی اون کسی که لعنش کرده، فوشش داده، نفرینش کرده، اون اهل نی. یعنی نباید فوش میداد، نباید لعن میکرد، نباید نفرین میکرد. اشتباه کرده پیغمبر. اگر این کار رو بکنه کان له زکاتا و اجرا و رحمه. پیغمبر هر کسی را بی جهت غیر درست لعن کنه، این منزلتش میره بالا. درست شو؟ این بابو دیدید؟ روایت 6720 تو این باب اینه: ما یه چیزی داریم در قرآن کریم: النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم. یعنی پیغمبر در همه چیز نسبت به مسلمین اولاه. حالا اینو بعداً توضیح میده. ابن عباس میگه که کنتو العب مع الصبیان، من داشتم با بچه‌ها تو کوچه بیختیواری فوتبال اینا بازی میکردم. فجاء رسول الله فتواریت خلف بابن. اون بعد پیغمبر، منم رفتم پشت دری وایسادم. حالا مثلا چرا رفتم پشت در وایسادم؟ مخفی شدم. حالا مثلا خجالت کشیدم داشتم فوتبال بازی میکردم، نمیدونم تیله بازی بود چی بود، حالا هرچی، یه بازی میکردیم خلاص. فجاء فحطعنی حطعة و قال اذهب ودع لی معاویه. فرمود که برو معاویه رو صدا کن بیاد. فجئت، رفتم، فقلت، اومدم به پیغمبر گفتم هو یأکل، داره میخوره. ثم قال لی اذهب فدع لی معاویه. پیغمبر فرمود برو معاویه رو صدا کن. فجئت فقلت هو یأکل، داره میخوره. تو النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم، پیغمبر در همه چیز مقدمه. یعنی اگه غذا رو داری میخوری، داری دم دهانت میبری، پیغمبر صدات میکنه، حق این که تو دهانت هم بگذاری لقمه نداری. بعد بود ببین پیغمبر چی میفرما. اون نشسته بود داشت میخورد، پیغمبر فرمود لا اشبع الله بطنه، کارت به شکمش بخوره، خدا شکمش رو سیر نکنه. خب این روایت رو در کدوم باب آورده؟ پیغمبر هر کسی را لعن کنه، دشنام بده، نفرین کنه که ناحق نستجیر الله. این میشه زکات و برکت و قرب به خدا. پس این نفرین به نفع معاویه است. فهم منه نه خیر.
آقای نووی میگه، برای همین شرح مسلم رو آوردم که فقط روایت رو نخونم. نووی میگه قد فهم مسلم من هذا الحدیث. مسلم چرا این روایت رو تو این باب آورده؟ فهمش این بوده ان معاویه لم یکن مستحقا للدعاء علیه، معاویه مستحق همچین نفرینی نبود. فلهذا ادخله فی هذا الباب، برای همین در این باب آورد. و جعله غیره، غیر از مسلم دیگران این روایت را کجا قرار دادن؟ من مناقب معاویه، تو باب مناقب معاویه آوردن، پیغمبر نفرینش کرد. لانه فی الحقیقت یصیر دعاء له، چون در واقع این باعث قرب شد. ما قبلا 2 جلسه مفصل حرف زدیم، اونا رو نمیخوام اینجا تکرار کنم، گرچه ممکنه شما یادتون نباشه که 7-8 سال پیش ما چی گفتیم، خودم که یادمه که گفتن مثلا لقد انتفع معاویه فی دنیاه و اخراه به هذه الدعوه، با این نفرین معاویه دنیا و آخرتش آباد شد. در دنیا هی میخورد چون سیر نمیشد، در آخرت هم که هی میرفت بالا. یعنی باید بگی که اللهم ارزقنا نفرین رسول الله و سبه و لعنه. دیگه توهین بالاتر از این میشه کرد واقعا؟ شما بخواید نستجیر بالله یه نفر رو گزافه گو بگی، نستجیر بالله خاک بر دهنم، از این واضح تر میتونی بگی؟ میگه شیخ این حرف مال سال 261 ها. من میگم خب ذهبی هم که قرن 8، ابن کثیر هم قرن 8، ابن عساکر هم 5 و ایناست. حالا یه کتابم معاصر براتون میارم. این کتاب اسمش منزلت معاویه ابن ابی سفیان عند اهل سنت و الجماعه، مال وهابیت. کتاب مال 1436، نویسنده معاصره. در یه بابی نگاه کن، منزلت معاویه ابن ابی سفیان عند اهل سنت و منظورش از اهل سنت جماعت وهابیت. البته بگم اینجا نووی و اینا وهابی نیستن، ذهبی وهابی نیستا، ولی این کتاب مال وهابی، همه رو گردن وهابیت ننداز. منزلتش، بحث اول منزلت معاویه من خلال القرآن، یعنی مناقب قرآنی معاویه رو نوشته. بعد بحث دوم منزلتش من خلال الاحادیث، فضائل معاویه در احادیث، جلد اول صفحه 405. چند؟ 405. همون روایت رو آورده که ثبت عن عبدالله ابن عباس کنتو العب و معصب، با بچه ها فوتبال بازی میکردیم و فتوارایت و خلف الباب و اینا، پیغمبر فرمود و لا اشبه الله بطنه. خب بعد نگاه کنین معاصر این هذا الحدیث، این حدیث هو اصح، صحیح ترین ما روی فی فضل معاویه، این صحیح ترین روایت در فضیلت معاویه است. شوخی نکرده آقا، در مدحش نوشته، کتاب معاصره. کما ذکر ذلک الحافظ ابن عساکر، چون این حرف ابن عساکر گفته و دیگران. این حرف یه حرف مشهوریه، یعنی شما یادتون بود از این به بعد بگید کاش ما زمان پیغمبر بودیم، یه شوت میزدیم به شیشه پیغمبر میشکستیم، یه فوش میداد ما به قرب الهی میرسید. مسئله سر چیه؟ یه پیغمبری که دیگران کلام او را ناحق میبینند. دیگه این مستندتر از این بگم. حالا برگردیم بحث رو ادامه بدیم. نقطه شروع بحث اینجاست که ابلیس کلام خدا رو میفهمه که سجده کن، ولی میگه سجده نمی کنم چون غلط میگی. میفهمه میگه برو او رو بکش، میگه شنیدم ولی چون نماز میخونه اشتباه داری میگی. میگه نفرینش کرد. حالا این بحث خیلی میتونست توضیح طولانی داشته باشه، از که 2 جلسه وقتی توضیح دادم فقط از کنارش رد شدن. میگه نفرین کرد، میگه خوش به سعادتش، خدا روزیت کنه. این هازهی منقبتون لمعاویه، اینجوری
درست شد. در حالی که یه منطق دیگری زمان پیغمبر بود با اخذ این آیه که النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم میگفت پیغمبر در همه امور مقدم است. درست شد؟ در همه چیز، جانش، مالش، ناموسش، حتی امور کم ارزش، در همه چیز مقدم پیغمبر. درست؟ حالا اینو نگاه کن. این صحیح بخاریه، حرف خوبی داره. در کتاب تفسیرش، همون اول کتاب تفسیر، باب 1 که سوره فاتحه است. کتاب تفسیر یعنی که از بخش‌های کتاب بخاری، یه بخشش اسمش کتاب تفسیر، همون باب 1 سوره فاتحه، اولین روایت. ابی سعید ابن معلا میگه کنت اصلی فی المسجد، من داشتم تو مسجد پیغمبر نماز میخوندم، پیغمبر منو دید. فدعانی رسول الله، پیغمبر منو صدا زد. و ابو سعید، عربی بخواد بگه ابا سعید مناداست. فلم اجبه، من جواب ندادم. چرا؟ چون داشتم نماز میخوندم، سری نمازم خوندم. این اشکنم نماز شکستنش حرامه. دویدم رفتم پیش پیغمبر. فقلت یا رسول الله انی کنت اصلی، داشتم نماز میخوندم جانم. فقال الم یقل الله استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. من نشنیده بودی که خدا فرموده که استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم؟ چه نمازی رو ادامه دادی؟ کدوم نماز؟ وقتی من صدا زدم دیگه نماز نبود که. من صدا زدم، امر من مقدمه به اون کاری که داشتی میکردی. اصلا شکستن نداشت، باید میومدی. النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم. توجه فرمودین؟ باید پیغمبر را مقدم داشت. اونی که تو جنگ فرار میکنه یعنی من مقدمم به پیغمبر. باز دیگه نیاوردم کتابا اینجا بغلم زیاد بشه. در بخاری هست که یکی از همین آقایون دیشبی که نکش اومد گفت یا رسول الله من بعد از خودم شما رو خیلی دوست دارم. یعنی النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم کشک از اصلا به درد نمیخوره که. بقیه رو که معلومه فدای خودت ممکنه بکنی. نکته اونجاست که تیر داشت میومد منو سپر میکنی یا تو سپر میشی، خودتو فدا میکنی یا منو فدای خودت میکنی. تو همه جنگا هم روشن بود که کیو فدای کی میکرده. کسی که النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم را خودش مقید نیست، میشه بعد از پیغمبر اولی بالمؤمنین من انفسهم باشه؟ میشه؟ این تناقضه. پیغمبر در روز قدیر فرمود الست اولی بالمؤمنین من انفسهم قالوا بلا، من در همه چیز مقدم نیستم؟ گفتن بله هستی. بعد فرمود فمن کنتم، در نتیجه این فاعل نتیجه است، من کنتم فمن کنتم مولاه فعلی مولاه. پس حالا علی هم اولی بالمؤمنین من انفسهم. اگه شما برید تاریخ رو نگاه کنی، اون کسی که در همه امور پیغمبر را مقدم میکرد خود امیرالمومنین بود. و لذا اگر قرار باشه کسی اولی بالمؤمنین من انفسهم باشه، خودش حداقل باید هم ایمان به این داشته باشه هم به این عمل کرده باشه دیگه. نمیشه خودش به این اعتقاد یا عمل نکرده باشه بعد این بشه مولای دیگران. کسی که قبول نداره پیغمبر اولاست خودش میتونه اولا بشه؟ بحث اینه که آقا پیغمبر، نظر پیغمبر یا نظر من، قول پیغمبر یا قول من، تصمیم پیغمبر یا تصمیم من، هر چیز پیغمبر مقدمه یا من. نگاه کنید گفتم 2 تا طیف بودن دیگه. یه طیف رأسش امیرالمومنین بود، بیا پایینتر ابوذر و سلمان و مقداد انبار بود، بیا پایینتر حذیفه بود و بلال بود و اینا همینجوری، بیا پایینتر جویریه بود. کی بود؟ یه طیف مسلمون که پیغمبر را مقدم در همه چیز میدونستن، حتی اون طیف‌های پایینشون که گناهکار بودن.
ما هم ممکنه وقت گناهی بکنیم ولی از نظر عقیده پیغمبر رو در همه چیز مقدم میدانیم، درسته؟ ولی اینکه ممکنه من خطا کنم، یعنی دستور پیغمبر را شهوتا نستجیر بالله، سهوا نعوذ بالله، به یه دلیلی زیر پا بذارم، گناهی بکنم. اما بگید چرا، میگم غلط کردم، دعا کن آدم بشم، از سر استکبار نیست، بالاخره شیطان به من غلبه کرد. نه اینی که بگم بی خود گفت، غلط گفت، من درست میفهمم، میگم اشتباه کردم، غلط کردم، توبه میکنم، گریه میکنم. این یه طیف بودن. یه طیف هم بودن، یک جریانی که همشون منافق نبودن، رأسش منافقین بودن، بدنش فی قلوبهم مرض بودن، پاییناش کسانی بودن که تحت تاثیر اینا قرار میگرفتن. شبکه‌های اینا رو نگاه میکردن، باور میکردن. اشعار شعرا اینا رو میخوندن، باور میکردن. تبلیغات اینا رو نگاه میکردن، باور میکردن که پیغمبر عوارض روش اثر میذاره، عصبانی باشه یه جوره، خوشحال باشه یه جور، راجب فامیلش یه جور حکم میکنه، راجب غریبه ها یه جور، راجب عرب یه جور، راجب عجم یه جور، راجب سیاه یه جور، راجب سفید یه جور. توجه کردین؟ این هم یه طیف. ابو نعیم اصفهانی که حلیة الاولیا داره، آدم مهمیه، خیلی هم معمره، یه کتابی داره به اسم معرفت الصحابه. در کتاب معرفت الصحابه جلد اولش یه روایتی داره، خیلی روایت قشنگیه. اصلا میخوای ببینی النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم یعنی چی؟ یعنی اینم از معرفت الصحابه ابو نعیم اصفهانی میخونم، نگی بداشو فقط از سنی‌ها خوند، خوباشم از اونها خوندم دوتا. ما بحث داریم، ما با کسی دعوا نداریم، بحث منطقیه. یه آقایی داریم اسم ابو رافع که خودش و پسراش همه شیعیان امیرالمومنین هست، با کلاس هم هست. میگه که شما دیدید تو کربلا اونهایی که وایستادن نماز سید الشهدا رو محافظت کنن، تیر وقتی بیاد آدم خودشو نجات میده، دستشو میگیره جلو صورتش که صورتش آسیب نخوره، از یه بلندی میفته دستشو حائل میکنه دست بشکنه ولی صورت هم زمین نخوره. آدم دست و پاشو حفظ میکنه، سپر میکنه برای اینکه صورتش رو حفظ کنه، بدنشو سپر میکنه که جونشو. اینایی که تو کربلا وایستادن نماز سید الشهدا رو محافظت کنن، جونشون امام حسین بود. برای همین خودشونو سپر کردن که جونشونو حفظ کنن. برای همین تیر اگر می اومد سمت خودش هیچ چیز، تیر اگر سمت سید الشهدا می اومد انقدر سرشو جابجا میکرد که با صورتش جونشو حفظ کنه. اونی که فرار میکنه هم جونشو داره حفظ میکنه. فرق محب عاشق با اون یکی اینه، اون خودشو دوست داره، این مولا رو دوست داره. این عملا اولی بالمؤمنین من انفسهم قبول داره. خب ببین آقا، کربلا یه جریان استثنایی نیست که، این همون جریان زمان پیغمبره. احد شد، یه عده فرار کردن از کوه و کمر بالا رفتن، یه عده در ماداگاسکار نگه داشتن انقدر دویده بودن، یه عده مثل امیرالمومنین و ابو دجانه و اینا دور پیغمبر وایسادن تا تکه پاره‌شون پیغمبر حفظ کردن. او جونش رو حفظ کرد، اینم جونش رو حفظ کرد. او جونش خودش بود حفظ کرد، این جونش پیغمبر بود که شد نفس پیغمبر، پیغمبرم نفس این. اینجوری شانسی که نی مثلا بگن آقا القابو تقسیم کردیم تاس می‌ریزیم نفس رسید به علی. واقعا امیرالمومنین نفسش پیغمبر بود، خب در همه جا نفسش پیغمبر بود. برای همینم لقب هم گفتن تو نفسی، هم او نفس تو هم تو نفس او. به اون یکی که فرار کرده رفته ماداگاسکار که نمیگن تو نفس پیغمبری، چون نیستی، تو خودت رو حفظ کردی دیگه. اونی که تو کربلا تیر رو به صورتش خرید که به آقا نخوره، این پیرو این مکتبه. ابو رافع ببینید چی میگه. میگه دخلت علی رسول الله و هو نائم او یوحى الیه. وارد شدن پیغمبر اکرم خوابیده یا داره بهش وحی میشه، یعنی تو حال خودش نیست، ملتفت من باشه ظاهرا. و اذا حیة فی جانب البیت، گوشه خونه دیدم یه ماره. کرهت ان اقتلها و اوقظه. به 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 این فهم. دیدم اگر بخوام پیغمبر رو نجات بدم برم ماره رو بزنم، مزاحم میشم. پیغمبر اگر خواب باشه از خواب میپره،
خواب بپره ما رو میزنیم. میگیدم راه دیگری هم هست. فاضطجعت بینه و بین الحیه، رفتم بین پیغمبر که خوابیده بود و بین ماره خوابیدم. گفتم اگه ماره خواست بیاد منو بزنه، پیغمبر رو نزنه. یعنی جونم فدای خواب پیغمبر. این یعنی النبی اولی بالمؤمنین من انفسه. خوابیدم بین پیغمبر و این ماره. فان کان شیء کان بی دونه، گفتم اگه ماره بزنه منو میزنه. فاستیقظ، رسول الله بلند شدن داشتن این آیه رو میخوندن. حالا نگاه کنید باید جایزه اینو چی گفتن. آیه‌ای که میخوندن چی بود؟ یتلو هذه الآیه. چی میخوندن؟ داشتن میخوندن که حالا یا این آیه وحی شده بود یا پیغمبر به مناسبت داشت اینو میخوند. داشت میخوند انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم راکعون. یعنی ولی شما پیغمبره، یعنی اولی بالمؤمنین انفسه. ولی شما اون آقایی است که در رکوع زکات میده. بعد منو نگاه کردن، بعد فرمودن الحمدلله فرعانی الی جانبهی. الحمدلله فرمودن، برگشت بغلش رو نگاه کرد، دید من خوابیدم کنارش. فرمود ما از جعکه ها، اینجا بچه خوابیدی؟ قلت لمکان هذه الحیه، بر اون ماره. فرمود قم الیها فقتلها، برو اونو بکش. منم رفتم کشتم. ثم اخذ بیدی، دستمو گرفت. این عنایت. خب بالاخره یه معرفتی نشون داده ابو رافع دیگه، نه؟ ولی این معرفتی که نشون داده پیغمبر چی گفته باشه؟ مثلا بهت حوری میدم، بهت بهشت میدم، بهت خونه میدم، پول بهت میدم، شبا رو بده. جایزه پیغمبر به این ابو رافع با این کلاس معرفتی چیه؟ فرمود یا ابا رافع سیکون بعدی قوم یقاتلون علیا، بعد از من یه عده با علی می جنگن. حقا علی الله عز وجل جهادهم، حق است از جانب خدا جنگ با اینایی که با امیرالمومنین می جنگن. فمن لم یستطع جهادهم بیده فبلسانه، اگه تونستی بجنگی می جنگی، اگر نه با زبونت باید از حقانیت علی سلام الله علیه دفاع کن. فمن لم یستطع بلسانه فبقلبه، اگر نتونستی یه جایی زبونتو میبریدن، موضع تقیه بود، باید قلبا مدافع علی باشی. جایزه ابو رافع اینه که ابو رافع حالا که تو فهمیدی النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم، باید بفهمی که امیرالمؤمنین هم اولی بالمؤمنین من انفسهم. جایزه سی لیس وراء ذلک شیء، دیگه چیز دیگه هم نیست. قشنگ مشخصه که زمان پیغمبر دو جریانه، درسته؟ اونم به این معنا که جون من فدای خواب پیغمبر، جون من فدای هر چیزی که متعلقه پیغمبره. یه چیزی این وسط بگم، یه تتمه بگم، بحثو نگه دارم. ابو رافع وقتی جمل شد، امیرالمومنین از مدینه هجرت کرد، اومد کجا؟ کوفه. اومد سمت بصره، بعد از بصره اومد کوفه دیگه، مدینه برنگشت. ابو رافع هم خونه‌ش رو فروخت، اومد دنبال امیرالمومنین. خب این روایت شنیده از پیغمبر دیگه. اومد دنبال امیرالمومنین، خودش و بچه‌هاش در سپاه حضرت، تا کاتب امیرالمومنین هم هست، هم خودش هم بچه‌هاش، تا وقتی امیرالمومنین زنده بود که محضر حضرت بود در کوفه. امیرالمومنین به شهادت رسید، رفت محضر امام حسن. اگر شما اهل معرفت باشی، اونا معدن وفان. امیرالمومنین که شهید شد 6 ماه امام حسن خلیفه و حاکم ظاهری بود، بعد مجبور شد بره مدینه. رفت مدینه، ابو رافع هم برگشت مدینه، خونه رو فروخته بود. امام حسن میتونست یه خونه براش بخره، ولی ثلث خونه امیرالمومنین رو دیوار کشید. فرمود تو خونه‌ای که امیرالمومنین زندگی میکرده اینو به تو میبخشم. اگر کسی اهل مرام و معرفت باشه، به نفع خودش
بفهم النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، اونا هم باهاش به شیوه خودش رفتار میکنه. و ابو رافع خونه امیرالمومنین رو داد، گفت تو خونه امیرالمومنین اینجا نماز میخونده امیرالمومنین، تو هم اینجا زندگی کن. حالا روایت تتمه بگم، بحث رو اینجا نگه دارم. من تا روز مباهله امسال این روایت رو جایی نخونده بودم. چرا؟ برای اینکه بیان مناسبی براش پیدا نمی کردم که روشن باشه برای عموم. روایت ببینید، خیلی جا اومده. من از شرح مشکل الآثار طحاوی که یه حنفی مهمه، قبولم داره این روایت درسته، ما شیعه هم قبول داریم، نقل میکنم. اسماء بنت امیس میگه که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز ظهر رو که خوند، امیرالمومنین فرستاد پی کاری. بعد نماز عصر رو خوند، دیگه امیرالمومنین نبود. بعد امیرالمومنین برگشت، فوضع النبی رأسه فی حجر یا حجر علی، هر دوش درست، در آغوش امیرالمومنین یا رو پای مبارک امیرالمومنین یا در آغوش امیرالمومنین که از دستشو حائل کرده باشه. پیغمبر آرمید، استراحت کرد. امیرالمومنین نماز عصر نخونده بود، رفته بود پیغمبر فلان کار انجام بده بیا. پیغمبر خونده بود، پیغمبر خوابید. فلم یحرکه حتی غابت الشمس، پیغمبر خوابید. امیرالمومنین میخواست بلند شد، پیغمبر از خواب بلند میکرد. نمازم واجبه. طبق بعضی روایات مثل این روایت که نوشتن، من فاتته صلاة العصر فکأنما وتر اهله و ماله، انگار همه کس و کارشو از دست. به چقدر خسارت ببینه یه نماز عصر، انقدر خسارت. امیرالمومنین نماز عصر نخونده، پیغمبرم تو آغوششه. با اون منطقی که پیغمبر شاد باشه یه جوره، غمگین باشه یه جوره، میگه چقدر میخوای و بلندشو نمازم قضاشو. با اون منطقه دوم، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، نماز تنول کن بیا ببین چی میگه پیغمبر. اینجا باید چی کار میکرد؟ اینجا نباید تکون میخورد. حبن امیرالمومنین از جاش تکون نخورد، لم یحرکه، تکون نخورد حتی غابت الشمس. در منابع ما اومده، اینجا هم شبیهش اومده. اللهم، پیغمبر فرمود، اللهم عرض کرد، ان علیا کان فی طاعتک و طاعت رسولک. نماز نخوندن عصیانه، اما او واجب اهم انجام داده. اللهم ان علیا کان فی طاعتک و طاعت رسولک فردد علیه الشمس. این از دلائل نبوت پیغمبر، از معجزات نبویه، ولی به مناسبت از دلائل نبوت مصطفوی به برکت رفتار مرتضوی. یعنی معجزه نبوت فضیلت امامته. لذا بعضی سعی کردن با این در بیفتن، قبول نکنن، خیلی هم قبول کردن، کار ندارن. موضوع ولی چیه؟ موضوع اینه که برای پیغمبر اکرم، برای امیرالمؤمنین، خواب پیغمبر به همه چیز اولاست، چه برسه به امر پیغمبر، چه برسه دستور دینی پیغمبر، چه برسه به امر و نهی پیغمبر. ببینید شما اگر مسئله رو دقیق ندونید، منقطع ببینید، خیال میکنید یک بار استثناءً در اون پنجشنبه قبل از شهادت پیغمبر ناگهان یکی مخالفت. نه آقا، دو مسیر پرتکرار بود، بعد از پیغمبرم پرتکرار بود. اصلا مسلمین ردبندیشون بر اساس نگاهشون به پیغمبره، نه امیرالمومنین.
مسلمین نسبت به پیغمبر رده بندی میشن که چه نگاهی به پیغمبر دارن، نه نسبت به امیرالمومنین. کسی که پیغمبر را دارای خطا ببینه، معلوم امیرالمومنین هم دارای خطا میبینه، چه توقعیه، توقع زیادیه. تعجب نکنید که بگن بی ادبا رفتن به امام حسین گفتن نرو کوفه. یه جریانی زمان پیغمبر به پیغمبر نهی میکردن، گفتن خطا کردی، اشتباه کردی، توبیخ میکردن پیغمبر رو. معلومه که امام حسین هم موضوع رو وقتی بریم سراغ امام حسین نمیتونیم حلش کنیم. توجه فرمودید؟ بعد بریم سر جاش ببینیم مسئله رو. حالا شما نگاه کنید، اگر این ماجرا رو کسی فهمیده باشه، دوزاریش یا کارتش یا خطش خلاصه وصل شده باشه، بره سراغ قدیر، ببینه پیغمبر اونجا از بین همه جملات یه چیز اصلی فرمود. نه فرمود علی حاکم خلیفه از امامه، بالاترش رو فرمود. فرمود الستو اولی بالمؤمنین من انفسهم؟ بودن بله. فرمود فمن کنت مولاه فعلی المولا. اگر علی اولی بالمؤمنین من انفسهم یعنی کی امامه، کی حاکمه، کی مقدمه، کی تصمیم بگیره، کی مدیره، کی مربیه، کی از همه قشنگتره. تو همه چیز مولا اوه، نه کسی دیگه. تو خیلی لفظ دقیقی انتخاب کرده پیغمبر. اگر میفرمود شاه بعد از من علیه که فایده نداشت. علم کی از همه مقدمه، عمل، عبادت، ایثار، یه نفر مولاست، همونطور که زمان پیغمبر او مولاست. اینجا بود، اینجا اختلاف پیدا شد، زمان خود پیغمبرم بود. حالا انشاءالله باقیشو بعدا عرض میکنم. خیلی آقا روزه امشب روزه سختیه، خیلی روزه سختی. یا ابا عبدالله، مکرر ادعی تشرف براشون حاصل شده و گرفتار بودن، حضرت اونها رو به این دختر حواله داده. دیگه جزئیاتشون عرض نمی‌کنم. بنده در این موضوع تجربه شخصی دارم، حتی این حالا مهم نیست. اینجا از اون جاهایی است که امتحان کنید، گرچه امتحان کردن ائمه اهل بیت خوب نیست. جان من از تو. من برای اینکه خیلی نمیتونم به حادثه نزدیک بشم و باید فضای اونجا رو به شما منتقل کنم، از یه زاویه میگم که امیرالمومنین روزه امشب خونده باشه، برای اینکه شما ببینید چه کردن. اصلا لازم نبود. تعجب واقعا که چطور این بیبی تا اوایل سفر موند. نباید زنده میمون. فقط یکیشو عرض میکنم، شما ماها اصلا درک نداریم از این که چه بلایی سر بچهای سیدالشهدا آورد. روزه که امیرالمومنین خونده رو میخونم و زود اشاره میکنم وقتو نگیره. عرب جاهلی یه اخلاق بسیار زشت شنیعی داشت که بنی امیه این کارو زیاد تکرار میکرد. بنی امیه میخواست از کسی انتقام بگیره، با ناموسش انتقام بگیره. این اخلاق عرب جاهلی بود. 2 بار در قرآن بهش اشاره شد. اگر یه نفر خیلی مثلا سخاوت داشت، تختش وسط بود، خیلی مثلا به چشم می اومد، وضع مالی خوب بود، خودشو یا زن و بچهشو میدزدیدن که این ندونه این بچه کجاست، این زن کجاست، چه بلایی سرش اومد، کجا بردنش، چه بلایی سرش آورد. این تشویش اعصابشو خورد کن. داره قرآن داره تخافون ان یتخطفکم الناس. خدا میفرماد که یادتون باشه زمانی که در جاهلیت بود انقدر در ناامنی بودید، میترسیدید که مردم شما رو بدزدن. این از عادات عرب جاهلی بود.
از عادات حرامیان. عمرو بن حمق خزاعی رو میخواستن بگیرن، از یاران پیغمبر امیرالمومنین فرار کرد، زنشو گرفتن شکنجه کردن. سعید بن قیس همدانی از 4 رکن لشکر امیرالمومنین بود. برای اینکه او رو بشکنن او رو مضطر کردن که دخترش رو به یه ناصبی بده. غصب ناموس از عادات بنی امیه است به تبع عرب جاهل. چیزای دیگر هم سالهای پیش گفتم، اون رو نمیخوام تکرار کنم چون روزه شب سوم خیلی روزه سنگینی سخته. من اونا رو همش رو نمیخوام بگم، اینقدرش رو اشاره میکنم. خیلی این روایت عجیبه. در حاشیه باب 88 کامل الزیارات شاگرد ابن قولوی نوشته، داستان طولانیه، من میرم این قسمتشو، که زینب کبری سلام الله علیها میفرماد که من از ام ایمن یه چیزایی شنیده بودم از پیغمبر و مادرم فاطمه زهرا که با ما چه خواهند کرد، ولی دلم نمی اومد از بابام بپرسم، چون بابام یه بار مصیبت هجوم به خانه رو درک کرده. این داغ تو دلم بود و از بابام نمیپرسیدم، تا اینکه بابام ضربت خورد، در بستر بیماری بود، وصیت کرد، صورت مبارکش زردیش رفت به رنگ دستمال زردی که به سر بسته بود. فهمیدم که بابام ساعتی بیشتر زنده نیست. هی از هوش میرفت به هوش میومد. رفتم محضرش، عرض کردم بابا اون ایمن از مادرم و از جدمون یه چیزایی نقل کرده. گفت بابا چی نقل کرده؟ معلومه که ام ایمنم همه چیزو نگفته بوده. گفته که با حسین سفری میری عراق، وسط روز با تکبیر او رو احاطه میکنن، با لب تشنه، نه ترور ناغافلی، یکی رو ترور میکنن ناغافل، ولی او رو محاصره میکنن، چند روز تشنه است، او رو میکشن، ناموس پیغمبر رو به اسارت میبرن. میگه من اون آیه یادتون هست؟ میگه من تا اینو گفتم امیرالمومنین بابام فرمود که بابا جان تخافون ان یتخطفکم الناس، کاری با شما میکنن تو این مسیر اسارت، فضایی ایجاد میکنن که شما هر لحظه میگید میخوان بچه ها رو بدزدن. بعد بابام به من فرمود که انی بکه و نساء اهلک، زینبم دارم میبینم تو رو و دخترانم رو از الله خاشعین. من این فضا رو رد میشم، یه جمله میگم بسه. تو این فضا اینها رو بردن، یعنی سعی کردن به نگاه خودشون تحقیر کنن. ان العزة لله جمیعا، اما اونا از هیچ کاری فروگذار اگر تونستن کردن تا رسیدن به دروازه شام. لذا ناموس پیغمبر خیلی آسیب خورده بود، روحشون خسته بود. در خطبه زینب کبری هست، طاقت ندارم جمله‌شو بگم. اینا رو تا به این شکل از 10 محرم تا 1 صفر 20 روز این عملیات روانی بود و این دختر بچه در فراق پدر میسوخت. گاهی آدم یه صحنه رو خیال میکنه، نمیدونه چه بلایی سرشون آوردن. تا شد تازه 1 ماه صفر پشت دروازه اینا رو نگه داشتن، بدنها خسته، علل اکف به غیر وطا. ابوذر رو وقتی از شام با شتر بی جهاز آوردن مدینه،
عرب بادیه نشین بود، قدر قدرت بود، دیگه رو پاش نمیتونست وایس. کدام حرامزاده دست اینا رو میومد جلو میبست، باز میکرد. تا شد یک سفر وارد شام شدن، همه شام استقبال کردن، پذیرایی کردن. یکیشو اشاره میکنم که آسونتر گفتنش. زین العابدین صلوات الله علیه فرمود ما رو با یه داستانی که گفتنی نیست واقعا، از ورودی کاخ آوردن، از ورودی شهر آوردن جلوی کاخ، رأس مطهر سید الشهدا رو به در ورودی کاخ آویزان کردن، تاب میدادن. هر یکی از این دختران میخواست گریه کنه با چوبه نیزه میزد. زین العابدین فرمود عمم ام کلثوم تا گریه کرد. یه حرامزاده خلاصه سعی کردن غرور اینها رو بشکنن. با این وضع اینها رو وارد مجلس کردن. چه مجلسی! اینا خانواده ای نیستن گله کنن، اما زینب کبرا گله کرد. وارد شدن، دیدن اون ملعون مست نشسته، یه طرف مجلس رو پرده زدن. سفرای کشوران نشستن اونجا، پرده زدن. خواهرش و همسرش و کنیزاش پشت پرده بودن. این طرف برای اینکه اینها رو بشکنه مخصره به دست گرفت. مخصره یه چوب دستیه که پایینش از آهن. دیگه چیزی نیاز نیست که بگم. کار به جایی رسید، دل دختر آب شد. هی رو پای ایستاد، دید چه اتفاقاتی داره میفته. وقتی رفتن توی خرابه دیگه این مار گزیده به خودش دیدید بچه ها، دختر بچه ها ناراحت بشن، قهر کنن، میرن یه گوشه میخوابن. صورتشو گذاشت کف خرابه. وقتی حد که حرمت صورت میگیره، عفیفه ها با هم حرف نمیزنن، همه ساکتن، هر کی یه گوشه کذب کرده. یهو دیدن این دختر بلند شد سراسیمه، گفت بابا میخوام. کوتاه کنم، زیاده روی نکنم. مقابلش یه تشت گذاشتن. خودتون باید برید ببینید چی نوشتن. این روبندو که کنار زد، اول عقب رفت، باور نکردنی بود. ترسید، خوف کرد. صحنه دلخراش برای نزدیکان و آدم نه به ترسه، از شدت دلخراشی نمیتونه ببینه. عقب رفت. ولی همون جوری که باباش میرفت خانه، میگفت به مادرش انی اشم عندک رائحة طیبه کأنها رائحة جدی، آمد جلو، دست به صورتش کشید. من الذی ایتمنی.